ما در سایه ولایت و به لطف پشتیبانی مراجع عالی قدر در کشور دوست و همسایه یمن مشغول پاکسازی منطقه از لوث وجود داعش هستیم و به زودی این تروریست های آقای سردار یمن داعشی نره. خب ما در سایه ولایت و به پشتیبانی مراجع عالی قدر در حال دفاع از حرم هستیم و به زودی همه حرم های یمن. آقای سردار یمن حرم نره. جدی میگی؟ خب ما در سایه ولایت و به پشتیبانی مراجع عالی قدر در حال مقاومت در عمق استراتژیک نظام برای مقابله از گسترش اسرائیل صهیونیستی هستیم. آقای سردار یمن هیچ مرز مشترکی با اسرائیل نره. راست میگی. خب پس ما در سایه ولایت و به پشتیبانی مراجع عالی قدر به منظور دفاع از شیعیان مظلوم جهان به یمن مستشار نظامی فرستادیم و آقای سردار یمن شیعه 12 امامی نره. عجب گیری کردیم. اصلا حالا که اینطور شد ما در سایه ولایت و به پشتیبانی مراجع عالی قدر می‌خواستیم 13 به در بریم یه جای خوش آب و هوا خوش بگذرونیم و مهمونی بریم، یهو سر از یمن در آوردیم گفتیم دست خالی نریم مهمونی، یه چند تا کانتینر مهمات و هواپیما و موشک و سلاح اینا هم با خودمون بردیم. خب زشت دیگه آدم یه جا مهمونی میره که نباید دست خالی بره دیگه. آقا حل نکته شما.